این بدعت که ما در این عصر شاهد آن بودیم و به صورت انقلاب اسلامی و به صورت حکومت اسلامی و به صورت پدیده ولایت فقیه ظاهر شد، پیش زمینه آن دوستان عزیز مکتب رأی بود. مکتب رأی، مکتب فکر، که نس گذار گذاشتن و فکر را دین خدا قرار دادن. به عبارت اخرى یعنی آنچه ظنون مجتهدین بود این دین خدا قلمداد شد، آنچه آراء رجال دین بود اینها دین خدا قلمداد شد، و آنچه که کلمات معصومین علیهم السلام بود و آیات فرقان مجید بود با آنها پشت شد و به بهانه اجتهاد و به عذر اظهار رأی و به عذر استنباط و استخراج احکام از دین خدا چیزهایی را وارد دین کردن. اگر ما در این عصر زندگی نمی کردیم و به چشم خود نمی دیدیم قابل باور نبود.